آقا اینو بیایی بیا فیلم زنیم. بزن چیز فیلم نگاه میکنه نشون میده اینا ها. درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینید، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوی بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. دوستان عزیزم، همونطور که از خلاصه ویدیو دیدین، امروز میخوام محله زیبای نارمک رو خدمتتون معرفی کنم. در ابتدا میدونای کوچیک، ساختمان‌های شیک، بعد خیابان سمنگان، میدان هلال احمر، پارک فدک و در انتها به کافه زیبا و شیک دلوین میرید. پس با من همراه باشید و تا آخر ویدیو رو حتما ببینید. محله نارمک یکی از محله های خوش آب و هوا و سرسبز شمال شرق تهرانه که در گذشته مثل سایر محله‌های قدیمی تهران روستا بوده و به مرور زمان و اتفاقات پیش آمده جزئی از شهر تهران میشه. این قسمت ها رو میبینیم هر خیابون وارد یک میدون کوچیک میشه که پر درخت و سرسبزه. نارمک 100 تا از این میدون ها داره. 13 میدون اون مختص بخش شمالی و 87 میدون اون در قسمت جنوبی این محله است که ما الان در میدان 77، 76 و 75 بودیم. اینجا هم خیابان سمنگانه، یکی از خیابونای اصلی محله نارمک. این خیابون که جهتی شمالی جنوبی داره، از جنوب به خیابان شهید ثانی و از شمال به میدان رسالت منتهی میشه. سمنگان از خیابان اصلی میدانهای غربی نارمک محسوب میشه. حالا چرا اسمشو نارمک گذاشتن؟ کلمه نارمک در لغتنامه به معنای مکیدن اناره، از اونجا که در قدیم شغل اکثر مردم نارمک زراعت و باغبونی بوده. انارهای زیادی در باغهای ده نارمک قدیم وجود داشت و دلیل نامگذاری نارمک به همین خاطره.
بزرگراه رسالت دقیقاً از نارمک رد شده و باعث شده نارمک به 2 منطقه تقسیم بشه، منطقه 4 و 8. قسمت بالای بزرگراه رسالت منطقه 4 و قسمت پایینی که الان ما هستیم منطقه 8 و داخل همه این خیابونا کافه های خیلی خوشگل و شیکی هست. اینجا میدان هلال احمر، یکی دیگه از میدان‌های بزرگ نارمک، دقیقا مثل حفظ که توی ویدیوی قبلی و در ویدیوهای دیگری براتون نشون دادم و معرفی کردم. از میدون هلال احمر که به سمت جنوب بیاین پایین‌تر فرهنگ سرای گلستان هست، در خیابان گلستان که سینما داره، کتابخونه داره و سالن ورزشی، تیراندازی و خیلی امکانات دیگر. الان جمعه بود و تمام اینا بسته بوده. اینجا پارک فدکه. پارک فدک یکی از پارک های زیبا و کوچک محلی در محله نارمکه. غیر از پارک یا بوستان فدک، بوستان کوکب، بوستان فدک، بوستان یاسمن، بوستان شقایق در محله نارمک قرار دارند. این پارک پاتوق اهالی و ساکنین محله نارمکه. در سال 1345 احداث شده و به نام بوستان نارمک نامگذاری شد. بعد از انقلاب به فدک تغییر نام یافت. جالب اینجا پر از گربه بود و چند تا آقا بودن که به گربه ها غذا میدادن. این گربه توجه من خیلی جلب کرد. ببینید چقدر نقش رو بدنش قشنگه. چشم ازش بر نمی داشتم. حتی اومدم نازش کنم که یه لحظه بیدار شد. این آقا گفت که اون آقایی که مسن هستن ابتدا دیدیم به این گربه رسیدگی میکنن و حتی چشم این گربه سیاهه چون عفونت کرده بوده برده دکتر و تخلیه کرده چشمشو. چقدر خوبه که انسان‌های زیادی هستن که حیوان دوستن و به حیوانا میرسن. این پارک دستگاه ورزشی زیادی تو محوطه خودش داره برای بدنسازی، زمین قسمت بازی کودک، میز پینگ پونگ، شطرنج و غیره. این آقا داور و گزارشگر بازی والیبال بود. خیلی باحال بود. آقا اینو بیایید فیلم بزنیم. بزن
اینجا توپ اومد سمت من، دوربین دستم بود، مجبور شدم با پا شوت کنم براشون. خیلی دلم خواست دوربینو بذارم کنار برم تو زمین بازی کنم. دوستان قیمت متراژ آپارتمان توی این قسمت متری از 80 میلیون شروع میشه به بالا، بستگی به آسانسور داشتن، آسانسور نداشتن و تاریخ ساخت ملکه که قیمت ها متفاوت میشه. این قسمت هم محل بازی کودکان بود. و یک قسمت زیبای دیگه کافه رستوران دلوین. واقعا نما و دکوراسیون داخلیش عالی بود. بریم با هم ببینیم چون نیازی دیگه به توصیف نداره. چقدر عالی بود که چند تا دکور مجزا داشتن برای کسایی که میخواستن تولدشون رو جشن بگیرن یا برای ثبت خاطره این قسمت عکس مینداختن. پرسنل خیلی مهربون و با حوصله. طبق نظرسنجی‌هایی که نوشیدنی‌ها و غذاها دیدم تعریف این کافه رستوران رو خیلی کرده بودن و میشه گفت غذاهاشون هم قیمت مناسبی بود. مثلا قیمت یه پیتزا 230,000 تومان بود که میشه $5.
این نما رو هم براتون نشون دادم، دقیقا روبروی پارک فدکه. ویو این رستورانم خیلی خوشگل بود. این نمای بیرونی کافه رستوران دلوینه که در قسمت بالاه و رستوران ژیوان در قسمت پایین هست. دوستان عزیزم، امیدوارم از معرفی محله نارمک لذت برده باشیم. خیلی دوستتون دارم و تا ویدیوی دیگر بدرود.